اگه به هوای این که من میخوام راجع به این مسخره بازی جدید این مردک ربات صفت حرف بزنم این ویدیو رو باز کردید، شرمنده ولی اشتباه اومدین. من میخوام از این فرصت استفاده کنم و راجع به مفهوم متا گیمینگ حرف بزنم و این یعنی این ویدیو متا یعنی ماورا یا بالاتر از چیزی. متا گیمینگ کلمه‌ایه که همینجا شروع میکنه و خیلی جلو میره. بذارید اینجوری براتون توضیح بدم. فرض کنید شما دارید با چند تا از دوستاتون یه بازی میکنید که بلوف زدن توش وجود داره. مثلا شریف آف ناتینگهم. اگه شما بله ای بابا ما خواستیم یه چیزی بگیم که مشکل دار نشه بعدا. خیلی خوب باش. عوامل پشت صحنه به من اشاره میکنن که احتمالاً بیشترتون این بازی رو نمیشناسید. اوکی، یه مثال میزنم که بیشترتون متوجه بشید، ولی اگه رفتید جهنم دیگه تقصیر من نیست. مثلا فرض کنید وسط بازی پوکر هستین. اگه حرکت بعدی که میخواید بکنید صرفاً با توجه به کارتای دستتونه، دارید بازی رو با اطلاعات درون بازی پیش میبرید. ولی اگه به نفر مقابل نگاه کردید و از قیافش متوجه شدید دستش خرابه و اگه بلوف بزنید ممکنه بتونید بیرونش کنین، حالا از اطلاعات خارج از خود بازی استفاده کردید. به این مدل حرکتی که شما الان زدید میگن متا گیمینگ. اوکی، میدونم که تا همینجاشم بعضیا مخالفن با من، ولی یه دقیقه دیگه به من فرصت بدید. اگه حرفای خودم متوجه نکردم و هر چی دلتون خواست بهم بگید. بازی کردن یه بازی با استفاده از هر گونه اطلاعات خارج از خود بازی متا گیمینگ محسوب میشه. ولی بعضیا این کلمه رو به یه صورت دیگه هم به کار میبرن، به خصوص تو بازی‌های رقابتی. مثلا میگن این کاراکتر یا این حرکت تو متای بازیه. این یعنی تا جایی که ما میدونیم بهترین راه برای بازی کردن این بازی استفاده از این کاراکتر یا این حرکته. این فهم از این کلمه تا جایی پیش میره که بعضی بازیکن‌ها فکر میکنن متا خودش سرواژه است و مخفف most effective tactics available یا بهترین تاکتیک ممکنه است، در حالی که متا خودش تعریف داره، ولی تا جایی که به بازی‌های رقابتی برمیگرده این تعریف ازش درسته. از یه نقطه نظر دیگه متا چیزیه که ما به عنوان یه انسان که داره بازی میکنه راجع به یه بازی میدونیم، ولی احتمالاً خود کاراکترهای بازی نمیدونن. مثلا ما میدونیم این بازی احتمالاً بیشتر از 15 دقیقه طول میکشه. بنابراین همون اول داستان بازی احتمالاً همه چیز به خوبی و خوشی تموم نمیشه. یا اینکه مثلا ما میدونیم چیزی که روبروی ماست یه زامبیه و برای اینکه بکشیمش بعد به کله‌اش شلیک کنیم. ولی خود کاراکتر داستان بازی ممکنه تو داستان بار اولی باشه که اصلا یه زامبی میبینه و ندونه این چی هست. خلاصه اینکه بسته به اینکه کجا و چه جوری به کار بره، متا ممکنه یه سری منظورهای متفاوت ولی با یه هسته اصلی مشابه داشته باشه. در هر صورت اگه تو بازی رقابتی ازش استفاده میکنید لو ندید، چون طرف مقابل معمولا خیلی خوشحال نمیشه که بشنوه نه تنها باخته بلکه شما ذهنش هم خوندین.